سلام، به جلسه 8 چالش تریدر قهرمان خوش اومدید. باورتون میشد به همین راحتی رسیدیم به جلسه 8 و خب اتفاقات خیلی مهم و خوبی در طی این 8 قسمت افتاد و اگر شما جزو اون دسته از افرادی باشید که جلسه ذهنیت رو قبل از اینکه این جلسه رو ببینید دیدید، خب خیلی از بچه‌ها نظم و ترتیب برنامه رو رعایت نمی‌کنن. یعنی مثلا طرف میشینه اول ذهنیت‌ها رو می‌بینه یا اول مهارت‌ها رو می‌بینه و بعد همینجوری هر جو خودش دوست داره میاد جلو. خب خیلی ما از این دست پیام‌ها زیاد دریافت کردیم که آقا اینجوری اونجوریه. در مجموع همه رو پشت سر هم ببینید لطفاً. اول ذهنیت هر روز رو ببینید، بعد مهارت هر روز رو ببینید. اینکه مثلا ذهنیت‌ها رو دستچین کنید یا مهارتایی که دوست دارید ببینید شما رو به نتیجه نمیرسونه. ببینید همیشه شما توی یک حوزه وقتی میخواید وارد شید سعی کنید اون حوزه رو کامل و درست انجام بدید. وقتی ترتیبی برای چیزی اتخاذ شده، اینکه شما برای ترتیب اقدام کنید و اون چیزی که دوست دارید رو خیلی گزینشی انجام بدید، اون نتیجه‌ای که باید برنامه برای شما داشته باشه رو برای شما نخواهد داشت. بعد شما میگید که خب آیرات اینجوری شد. اگر جلسه ذهنیت رو قبل از این ویدیو دیده باشید، من باید یه مسئله رو براتون دوباره روشن کنم که سوء تفاهمی براتون پیش نیاد. ببینید ما اومدیم در مورد مسئله کسب و کار صحبت کردیم و گفتیم بچه‌ها کسب و کار داشتن مسئله بسیار مهمیه توی ایران و تمام بچه‌هایی که با مان و میخوان به موفقیت برسن باید کسب و کارهای بسیار خوبی داشته باشن. و از این طرف بچه‌ها ترید هم مسئله بسیار مهمیه. یعنی ما اصلا رد نکردیم در هیچ جای موضوع کسب و کار که ترید کردن کار بدیه یا ترید کردن کار هجویه. نه، ترید کردن مسیر بسیار خوبی و بسیار پولسازیه. منتها برای موفقیت و ثروت ساختن شما باید نیاز به کسب و کار موفق دارید. یعنی نیاز به کسب و کار موفق دارید، نیاز به دانستن و شناخت بازارهای مالی دارید و این دو کنار هم مثل دو بال پروازی میمونه. بنده بدون هیچ گونه قصد و غرضی همانطور که رسما گفتم که 200 راه وجود داره که یک راهش ترید کردنه و شما باید در کنار ترید کردن کسب و کار داشته باشید و اومدم توی اپیزود ذهنیت امروز در مورد فضای کسب و کار تو ایران و فرصت‌های بسیار متعدد و زیادی که در حوزه کسب و کار وجود داره صحبت کردم. همونطور هم سفت و سخت میگم که ترید کردن اگر درست و اصولی انجام بشه و کلاً بازار کریپتوکارنسی به شدت پول سازه بچه‌ها، به شدت پول سازه. اصلا اگر غیر از این بود ما اینجا نبودیم که. این ویدیو دقیقاً دوباره داره شب قبل از انتشارش ضبط میشه. الان دوباره ساعت 20 پنجشنبه است و شما این اپیزود ظهر جمعه منتشر خواهد شد. عنایت بفرمایید. ما دقیقاً میخوام همین رو بهتون بگم. فضای کریپتوکارنسی و فضای بازارهای مالی فضای فرصت‌های زیاده. ترید کردن یکی از جنبه‌های استفاده کردن از فرصت هاست. ترید کردن صرفاً جنبه‌ای که شما نوسانات قیمت رو از کنترل می‌کنید و هر جای دنیا که باشید میتونید درآمد و اینکام بسازید، چه با استفاده از دانسته هاتون و معلوماتی که این دوره بهتون یاد میده، ستاپ ها، عرضه تقاضا، اوردر بلاک، گپ فلان، چه سایر مفاهیم و آموزش‌هایی که ما در رادین داریم. اصلا این مفهوم رو برداشت نکنید که خب نه دیگه ترید کردن خوب نیست. ترید کردن و معاملات ارز دیجیتال و کلا مفهوم ترید کردن یعنی شناخت قیمتی و نوسانگیری قیمتی برای شما پول میسازه، به شما قدرت مالی میده، به خصوص تو کریپتو. یعنی حالا امروز که ما داریم تو بازار مالی صحبت میکنیم، شما توی هر کدومش که خوب کار کنید درآمد بسیار زیادی دارید. من قبلا و پیش از این در مورد کریپتو این مفهوم رو عنوان کردم که ما در دنیای ارز دیجیتال در دنیای از فرصت ها قرار داریم بچه‌ها. صرفا تنها فرصت شما ترید کردن نیست، ما فرصت NFT ها رو داریم. ما قرار بود که به جای ایونت تریدر قهرمان ایونت دوره NFT رو داشته باشیم، اما به یک دلیل اون ایونت کنسل شد از طرف بنده. علتش این بود که تیم NFT رادین، تیم NFT من داره روی پروژه NFT من کار میکنه امروز و اون تایمی که در طول روز ما برای NFT صرف میکنیم صرف پروژه بنده میشه. خب ما حداقل اینکامی که انتظار داریم در زمان مینت شدن پروژه NFT رادین اتفاق بیفته عددی بین 1 تا 2 میلیون دلاره. خب این فرصت برای شما هم وجود داره، شما هم میتونید این کار رو انجام بدید و به درآمد برسید. من
خیلی باحال، خیلی بانمکه. من امروز واقعا من جلسات ذهنیت رو به شکل خیلی واقعا دوست دارم. یعنی انقدر جلسات ذهنیت جذابه که من خودم هم وقتی میبینم نمیتونم قطعش کنم. من از خونه که راه افتادم شروع کردم به دیدن جلسه ذهنیت، بس کردم به ماشین، داشتم صداشو میشنیدم و چقدر چیزهای جالبی توش بود. و امروز نه، در واقع جلسه هفتم. و بعد من رفتم تولدی که بچه‌ها بود، رفتم که قنادی می‌خواستم کیک بگیرم. همینجوری داشتم صحبت می‌کردم. یه جایی اومدم گفتم که بچه‌ها کریپتو اینطوریه، شما کریپتو میتونید پول در بیارید، فرصتای کریپتو فلانه. بعد این آقای قنادی که اونجا بود برگشت گفت آقا این همه کلاهبردار، ها نمیدونست که مدرس همون چیزی که داره اونجا حرف میزنه خود بنده. گفت آقا این داره چرت و پرت میگم به خدا، کریپتو همش کلاهبرداری، علل خصوص فیوچرزش. گفتم شما بلد نباشید هر چیزی براتون کلاهبرداری، هر چیزی شما رو نابود میکنه. شما طریقه استفاده کردن درست از چاقو رو هم بلد نباشید، شما رو به کشتن میده. شما طریقه درست استفاده کردن از گاز، استفاده کردن از ماکروفر، استفاده کردن از لپتاپ رو بلد نباشید، میتونه برای شما ضررهایی داشته باشه. تو کسب و کار همینه. شما هر کدوم از راه‌های کسب درآمد رو درست و هوشمندانه انجام ندید، برای شما در نهایت منجر به یک ضرر هنگفت خواهد شد. به همین خاطر که ما در تمام زمینه‌ها اینقدر روی یادگیری تمرکز داریم بچه‌ها. شما تو هر چیزی که دست بذارید، همین کسب و کاری که من بهتون گفتم میتونه برای شما روزانه 100 میلیون تومان درآمد بسازه، همون رو اگه درست بلد نباشید مثل صدها هزار کسب و کاری خواهد شد که در بازار وجود داره و هیچ اتفاقی براشون نمیفته. در هر چیزی من اونجا گفتم بچه شما اگه یه چیزی رو 1000 ساعت وقت بذارید براش 500 ساعت آموزش ببینید و 100 ساعت آموزش ببینید و 500 ساعت محتوا کنید به نتیجه میرسید و ایمیل هم گذاشت و الان دوره همون رو دارم. شما تو هر چیزی این کارو انجام بدید به نتیجه میرسید. یکیش کریپتو. کریپتو یه فضای اقتصادیه که توی این فضای اقتصادی شما میتونید پروژه بسازید. شما فکر می‌کنید مثلا کسانی که فایل کوین رو ساختن، حالا بیت کوین رو کار ندارم، اتریوم ساختن، آیا ویتالیک پوتین رو قسم می‌خورم ویتالیک پوتین رو شما اگر تو خیابون می‌دیدید فکر می‌کردید گداه. برید اسمش رو سرچ کنید. فاندر اتریومه. فایل کوین، وی چین، نمیدونم پولکادات، زئوس، نمیدونم لینک، ترون، LTC، ETC، برو هزار تا ارز خوب ما داریم تو بازار. و فکر می‌کنی فاندرها اینا کسانی که این پروژه رو ساختن مثلا جز جوامع الیت کشورن دنیان؟ یعنی مثلا 1000 نفر در دنیا متولد شدن که در زمان تولدشون نوشته شده بود که اینها باید بنیانگذاران یک پروژه بشن؟ خیر. طرف نیازی رو در اکوسیستم کریپتوکارنسی شناسایی کرده یا اومده پروژه‌ای رو بر اساس اون تعریف کرده و بعد تونسته پروژه‌ش رو اجرا کنه، یاد گرفته، پول در آورد، هوش مالی داشته. کریپتو زمینه‌ایه که رو دستش نیست. دو باله برای شما، بال کسب و کار شخصیتون و بال کریپتو، بال بازارهای مالی، بار فاینانشیال مارکت ها. شما بدون فاینانشیال مارکت ها ثروتمند نخواهید شد. بدون داشتن و شناخت بازارهای مالی ثروتمند نخواهید شد. شما اگر همون پولی که دارید در میارید رو برید یه سرمایه گذاری انجام بدید که درک اقتصادی و شعور اقتصادیش وجود نداشته باشه، همون سرمایه گذاری برای شما تبدیل به ضرر خواهد شد و تمام درآمدی که تو کسب و کارتون ایجاد کردید رو از بین میبرید. شما نیاز دارید کسب و کارتون رو یاد بگیرید، هوشمندانه کار کنید، خلاقانه، متفکرانه و با تدبیر و با استمرار و با پشتکار و روزی 10 میلیون، 20 میلیون، 30 میلیون، 40 میلیون، 50 میلیون تومان اینکام داشته باشید و بعد این اعداد رو در بازارهای مالی به شکل احسن سرمایه گذاری کنید. ما 3 ماه پیش 4 ماه پیش یه عزیزی اومد به من گفت یعنی ما اومدیم اینجا توی دنیای کریپتو پروژه هایی اومدن روی بلاک چین بیت کوین ارائه شدن. یعنی یک تیمی اومد و گفتش که چرا همه پروژه ها باید روی بلاک چین اتریوم باشه. خب ما میتونیم یک کاری کنیم، اسمارت کانترکت دیپلوی کنیم روی بلاک چین بیت کوین با این آپدیت ها و اومدن متاورس ساختن توی بلاک چین بیت کوین. چون تو بلاک چین اتریوم شما نمیتونید اسمارت کانترکت بنویسید یا اسمارت کانترکت دیپلوی کنید. منتها در بلاک چین اتریوم میتونید، اما در بلاک چین بیت کوین اصلا نمیتونید.
و این عده اومدن گفتن که نه تو بلاکچین بیت کوین نمیشه، حالا با این شرایط. بعد اومدن یه پروژه متاورسی ران کردن، مثل سند باکس، مثل دیسنترالند، و زمین‌هاش 100,000 قطعه زمین بود، رایگان دادن به خلق الله. شما کافی بود فقط تراکنش گرفتن اون زمین‌ها رو پرداخت کنید به بیت کوین. یعنی یه ولت یونیسد می‌ساختید، $100 بیت کوین اگه داخل شارژ می‌کردید میتونستید باهاش 70 تا زمین بخرید با $100. با $100 شما 70 تا زمین میتونستید بخرید. که ما اومدیم استوری کردیم آی مردم بیایید برید زمین بخرید، زمین‌های رایگان. خب خیلی ها همینجا تو همین مرحله جسارت نداشتن، فکر اقتصادیشون خوب کار نمی‌کرد، گفتن اینم مثل بقیه چرت و پرتای رادینه. چی شد؟ هیچی، همون زمین‌های رایگان امروز داره $70 معامله میشه. یعنی شما اگر با $100 70 تا زمین می‌خریدید 6 هفته چقدر میشه؟ میشه 42 تا، یعنی $4200. بله شما $4200 امروز با $100 پول داشتید. $4200 به تومان چقدر میشه؟ میشه 220 میلیون تومان. 210 میلیون تومان. 220 210 200 میلیون. شما 5 میلیون رو تبدیل به 200 میلیون کردید. خب این یک فرصته، اصلا به ترید کردن ربطی نداشت. همین امروز پروژه های بسیار زیادی در دنیای کریپتو وجود دارن که فرصتن. اینها فقط کافیه یه تکونی به بازار بخوره، یکی منفجر بشن، مثل NFT ها. بازار NFT امروز تو رکوده. بچه‌ها یادتون باشه در زمان رکود وقتی بقیه از بازار رو فرار میکنن شما باید برید پروژه خوب شناسایی کنید و سوارشون بشید. امروز اون روزیه که شما باید وارد دنیای NFT بشید. با سر NFT وقتی بیت کوین پامپ بشه بره بالای $40,000 دیگه شما میتونید NFT بخرید. همه فلور همه NFT ها 40-50%، 60%، 100% بالاتر از چیزی که امروز هست. خب این فرصته. تو دنیای کریپتو همین فرصته. آقا ما از کی؟ از زمان متیک $0.2 داریم میگیم متیک $1. متیک الان 85 ستمه. ما از لینک $2 و $3 تو کف بازار داریم داد میزنیم آی ملت برید لینک بخرید. لینک الان $15 $16. رو بیت کوین $16,000 من استوری گذاشتم بچه‌ها امروز اون شبیه که در خاطرات خواهد ماند. رو $16,000 امروز بیت کوین $36,000. خب بیت کوین اگه بشه $160,000 شما اگه تو $16,000 می‌خریدید 1000% سود کرده بودید. انقدر به مسئله سرمایه‌گذاری و اینوست کردن رو کریپتو اعجاب انگیز و شگفت انگیز لوس نگاه نکنید. مسئله بسیار مهمیه. اون آدم‌هایی که در سطح جامعه و در عموم مردم و عوام مردم میگن که این اتفاق نمیفته، همون آدم‌های بی‌سوادن که هیچ دانشی از بازار کریپتو ندارن، با لورج 100 وارد میشه. من دارم همینجا به شما هشدار میدم بچه‌ها وقتی وارد پوزیشن میشید لورجاتون رو دستکاری نکنید. قطعاً شما هر چقدر بیشتر سود کنید به نفع بنده است. باعث افتخار بنده است، اما این کار باعث از بین رفتن مانایی شما تو بازار میشه. باعث از بین رفتن سرمایه‌تون میشه. خودتون در معرض ریسک‌های شدید قرار ندید. خب اونا کسی نبوده اینا رو بهشون بگه یا حداقل نخواستن، وجود شرکت کردن در برنامه رو نداشتن که بهشون آگاهی بده. شما فکر می‌کنید تمایز انسان‌های ثروتمند، انسان‌هایی که تفکر رشد دارن، انسان‌هایی که پویایی دارن، انسان‌هایی که به دستاورد میرسن و انسان‌هایی که به دستاورد نمیرسن چیه؟ هیچ. اونها میدونن کجا باید ریسک کنن و در یک سری از مسائل از ضرر کردن اجتناب نمی‌کنن. یکی از مسائلی که شما در ضرر کردن نباید اجتناب کنید مسئله آموزش دیدنه. طرف اومده تو دوره رادین ثبت نام کرده، تو همین 5-6 جلسه 7 جلسه‌ای که ما اینجا بهش آموزش دادیم با 1 میلیون تومان، با همین ستاپ ها، با همین اوردر بلاک، با همین گپ، با همین عرضه تقاضا، با همین کندر شناسی برای من اسکرین شات معامله میفرسته. احسنت به تو، احسنت به تو، آفرین. خب این معنی چیه؟ این مشخصا و واضحا معنی چیه که شما تو هر کاری که بلد نباشید برید اونجا میترکید. حالا میخواد کریپتو باشه، میخواد قنادی باشه، میخواد بنایی باشه، هوش مالی داشته باشید بچه‌ها. ما تو این دوره در مورد توسعه فردی صحبت کردیم. مهارت‌هایی مثل انضباط فردی، مثل مدیریت زمان، مثل جسارت، مثل
تعلل، اینها مفاهیم انضباط فردیه. من تو دوره بعدیم که دوره فارکسه در مورد مفاهیم مدیریت مالی و هوش مالی صحبت خواهم کرد که میشه مثلا مفاهیم این که چطور در زندگیمون از مفهوم مرکب کردن استفاده کنیم، مرکب کردن چطوری باید عملیاتی استفاده کنیم. مفاهیم مالی رو شما یاد میگیرید که بهترین ترفندهای مالی زندگیتون بشه. همونطوری که ذهنیت این دوره استثنایی بود، مهارت‌های مالی و توسعه فردی اون دوره هم همینطور و بعضا بهتر خواهد بود، چون اینا باز یه سری چیزهاست که شما بعضا یه سری جا میشنوید. مفاهیم توسعه مالی رو شما اصولا جایی نمیشنوید. مثلا چند درصدتون مفهوم مرکب کردن رو در اینوستتون عملیاتی یاد گرفتید؟ چند درصدتون فهمیدید که اگر بر اساس آمار شما در تمام کارهای زندگیتون 50%ش اشتباه باشه باز هم انسان سوپر موفقی خواهید بود؟ به صورت مطالعات و تحقیقات دانشگاه هاروارد اثبات شده شما اگر در تمام تصمیماتتون 50% اشتباه کنید باز هم انسان سوپر موفقی خواهید بود. شما زمانی زمین می‌خورید که 90% تصمیماتتون اشتباه باشه، در صورتی که خیلی از انسان‌ها رو ما می‌بینیم 10%، 15%، 20% تصمیماتشون اشتباهه و اصلا 80% دیگه رو اقدام نمی‌کنن. و با خودشون میگن اون آقایی که در دبی سوار جی کلاس میشه، سوار فراری 598 میشه، سوار فلان میشه، اون چرا داره سوار میشه، من چرا دارم توی اصفهان سوار 206 میشم؟ چون یه تفاوتی وجود داره. اون کارهایی رو کردی که تو حاضر رو انجامش نبودی. ما دقیقاً تو ذهنیت همین رو گفتیم. حالا اونجا قرار باز اینا رو بگیم که آقا سطح ذهنی تو افزایش بدید. اصلا ذهن شما برای سری از اعداد آماده نیست، چطوری ذهنتون رو برای سری از اعداد آماده کنید؟ یه سری ترفندها بهتون میگیم. آقا واقعا شما مثلا باید چیزهایی که میخواید رو به دیتیل بدونید. چی میخواید؟ کدوم ماشین رو میخواید؟ میریم در مورد اسرار ثروت صحبت میکنیم. آقا مثلا شما یه چیزی رو میخواید نباید بیانش کنید. این فلسفه که میگن پول صدا داره، ثروت خفه است، یعنی چی؟ چقدر به شما کمک میکنه؟ یعنی میخوام اینو بهتون بگم، شما تو هر چیزی، تو هر راهی برید با استادش برید جلو، با علمش برید جلو، به نتیجه میرسید. من داشتم توی اطرافیانم، خدای من، نه کافه میرم نزدیک خونم، حالا شعبه داره دیگه، بچه مشهد میگم نمیگم اسمش، خب کافه بسیار معروفیه، شلوغ اکثر اوقات و قهوه‌هاش خیلی خوبه. قهوه 100% عربیکای تک خواستگاه داره و من خیلی دوستم قهوه‌اش. یه روزی من دیدم چون این خیلی کارش خوب بود و همیشه دم درش شلوغه، یه دوستی اومد مغازه کنار به کنارشو گرفت و من دیدم که حداقل 2 میلیارد صرف دیزاین این مغازه کرد. احمق. به کافه، بیکری، با غذا و فلان اینا کنار زد. ببین یه سال اونجاست، من یه نفر رو تا حالا توش ندیدم. خب احمق، همونایی که کتاب فروشی میزدی، کتاب انسان‌ها و پرسونای یوزری که کتاب میخونه و قهوه میخوره یه ذره به هم نزدیک‌تر. تو همونایی که کتاب فروشی میزدی، ملت قهوهشون رو میگرفتن دستشون میومدن کتاب فروشی. این تفاوت نگاه افراده. ملتی که شما تو خیابون میبینید خیلی هاشون هیچ علمی از کسب و کار ندارن، هیچ علمی از هیچی ندارن، فقط بلدن خوب صحبت کنن. یاد بگیرید چیزی که میخواید علمشو به دست بیارید. تمام نتایجی که شما در دوره اینجا میبینید، در دوره مهارت اینجا میبینید، 1/100 نتایجی نیست که من در دوره تخصصی تریدم، در دوره تخصصی فارکس هم برای بچه‌ها میسازم. اصلا اونجا یه چیز دیگه است. خب این معنیش چیه؟ شما فارکس یه چیزی، هر چیزی شما تخصصی یاد بگیرید و تخصصی اقدام کنید توش، برنده اید. قول دیدید ما اینجوری قول اینجوری انگشت میدیم، قول میدیم. یه کانال هوش مصنوعی رادیو باز کنید، همین کانالی که شما الان به عنوان هیرو تریدر AI اسیست توشه باز کنید. یه پیامی داره اونجا، شما سیگنال کانال رو نگاه کنید، ریزالت ها رو نگاه کنید. زیر ریزالت چیزی یه کلمه داره تحت عنوان پریود. چرا ما اون رو گذاشتیم اونجا؟ به خاطر اینکه بدونید این سیگنال اینجا ما گذاشتیم
پیام آخری که من تو گروه دارم اینه، ساعت 7:54 یعنی نیم ساعت پیش نوشتیم ریزالت الگوریتم آلرت ریزالت نیم ETH TP123 پروفیت مثبت 26%، سودش مثبت 26% بوده در 33 دقیقه. خب این برای شما درآمد ایجاد میکنه. همونقدر که شما باید توی کسب و کارتون متخصص باشید، تو بازارهای مالی هم اگه متخصص باشید تمومه. همین دوتا بار. من به صراحت حرفایی رو به شما زدم که هیچ مدرس بازار مالی به شما نمیزنه، چون من موفقیتی رو از شما میخوام که هیچ کس از شما نمیخواد. برای بقیه همین که شما صرفا تو دورهشون شرکت کنید کفایته. ما اصلا جوارمون خیلی چیز نداره. ما حرفایی رو زدیم که چند صد برابر اینها میارزیده. خودتونم میدونید. پس حرفی که من میذارم رو گوش کنید. من همون آدمی ام که گفتم ترید یکی از اون 200 تا. اوکی؟ ناف. دیروز یه ستاپی بهتون یاد دادیم تحت عنوان ستاپ فلیپ کردن. امروز می‌خوایم یه ستاپ دیگه یاد بدیم در راستای چرخش بازار. و از ستاپی که دیروز یاد گرفتید، این ستاپ راحت تریه. فقط شما باید در 2 تا تایم فریم استفاده کنید ازش. یعنی ابتدا باید در تایم فریم بالاترتون تحلیل کنید، سطوح رو ترسیم کنید و بعد در تایم فریم پایین‌تر دنبال نقطه ورود بگردید. اصولا در تمام تحلیل ها شما باید همین کارو بکنید. بیس و پایه تحلیلتون باید در تایم فریم بالاتر باشه و اجرا و تریدتون در تایم فریم پایین‌تر باشه. اوکی؟ خب بریم سر وقت ستاپمون شروع کنید بچه‌ها. اگه می‌خواید بنویسید بسم الله. بنویسید ستاپ شماره 2 چرخش بازار. ستاپ دیروز ستاپ شماره 1 اسمش فیلیپ بود، ستاپ شماره 2 چرخش بازار. من میخوام از اون دوستی تشکر کنم که از روی حرکات دست من رمز تبلت من متوجه شده بود. شما خیلی دقتت بالاست دوست من. بعدشون اومده بود از روی حرکات دست من که رمز تبلت متوجه شده بود، اومده بود یه سری تاریخ و اعداد و ارقام و اینها در آورده بود و بعد گفته بود کلمه دوم اینه. من خیلی یاد استاد عزیزمون رایفی پور افتادم. از این جور تحلیلات این استاد زیاد داره. خب بریم سر وقت ستاپ شماره 2. بچه یه چیزی رو من بهتون بگم در مورد این ستاپایی که اینجا داره تدریس میشه. بچه این ستاپ ها در راستای ستاپایی که هوش مصنوعی داره است. یعنی ستاپ ها به شدت ستاپ های نوعی جزو بهترین ستاپایی که شما میتونید داشته باشید و به شدت هم قدرتمنده و افیشنتلی بسیار بالایی داره. یعنی شما تو بازار اینها رو بسیار زیاد خواهید دید. بریم روی تخته. ستاپ شماره 2 ستاپ تغییر ساختار بازار. تغییر ساختار. خب ستاپ تغییر ساختار چطوریه؟ به این صورته که شما توی این ستاپ حتما باید از 2 تا تایم فریم استفاده کنید. من توی آموزشم از تایم فریم 4 ساعته و از تایم فریم 15 دقیقه استفاده میکنم. ستاپ 4 ساعته و ستاپ یعنی تایم فریم 4 ساعته و تایم فریم 15 دقیقه. 2 تا تایم فریم با هم دیگه. خب شما میتونید از تایم فریم های دیگه استفاده کنید. میتونید مثلا از ترکیب 1 ساعته و 15 دقیقه استفاده کنید یا از ترکیب 1 هفته و 1 روز استفاده کنید یا از ترکیب 1 روز و 4 ساعته استفاده کنید یا از ترکیب 1 روز و 1 ساعته استفاده کنید. اینها در واقع توالی هایی که شما میتونید انتخاب کنید برای اینکه توش دنبال چنین ستاپی بگردید. حالا من انتخابم این گزینه است. میخوام از توالی 4 ساعته و 15 دقیقه استفاده کنم. تو تایم فریم 4 ساعت هم اول میام روند رو مشخص میکنم. مثلا من تو تایم فریم 4 ساعت هم یک مگا ترند نزولی دارم. مگا ترند که نمیشه اسمشو گذاشت. در واقع روند من تو تایم فریم 4 ساعته نزولیه. خب این روند من تو تایم فریم 4 ساعته نزولیه. من اینجا نکنید عنایت بفرمایید اینجا یک منطقه قله داریم دیگه. اینجا یک منطقه عرضه است، درسته؟ اینجا یک منطقه عرضه داریم در تایم فریم بالاتر من. خب اینجا من یک منطقه عرضه خوب دارم. حالا نکتهش چیه؟ ببینید این منطقه عرضه من نیازی نیست اوردر بلاک باشه. عنایت بفرمایید بچه‌ها.
نیاز نیست ناحیه عرضه‌ای که من اینجا دارم، این ناحیه عرضه‌ای که به واسطه این برگشت اتفاق افتاده اوردر بلاک اصلا قرار نیست باشه. اوکی؟ اما تست نشده باید باشه. تست نشده باید باشه. حالا بهتون میگم، گوش کنید. اینجا من اینو اومدم تو تایم فریم 4 ساعته ترسیم کردم. اوکی؟ این تایم فریم 4 ساعته. بعدش میام سویچ میکنم تایم فریممو، میام کندلامو میذارم رو تایم فریم 15 دقیقه دیگه. از این به بعد تحلیل من رو تایم فریم 15 دقیقه است. از اینجا به بعد دیگه این میشه در واقع رفتار قیمت تو تایم فریم 15 دقیقه. شما میبینید تو تایم فریم 15 دقیقه قیمت روند صعودی داره، یعنی برخلاف 4 ساعته که قیمت اینجا نزولی بود. ببینید این خطوط اصلی من اینجا اینا نزولیه دیگه. تو تایم فریم 15 دقیقه روند من صعودی شده. قیمت من میرسه به کجا؟ اگه گفتید قیمت من میرسه به منطقه عرضه من، منطقه عرضه‌ای که اینجا ایجاد شده بود. اوکی؟ خب قیمت من به منطقه عرضه‌ای که پیش از این درست شده بود واکنش نشون میده. پس بیایید با هم دیگه شروطش رو بنویسیم. 1. باید ناحیه مخالف در تایم بالاتر داشته باشید. حالا من اینو که براتون مثال زدم، بعد یه دونه تقاضای در جهت بالا رفتن براتون مثال بزنم. بعد قیمت باید یک CHOCH یا change of character ایجاد کنه. change of character ایجاد کنه. به چه صورت؟ کی change of character ایجاد میکرد؟ زمانی که بیاد این کفی که من اینجا دارم رو بزنه. در این صورت ما میگیم که اینجا change of character ایجاد شده. خب اگه قیمت بیاد این کف اینجا رو بزنه، کف اینجا رو بزنه و change of character برای من ایجاد کنه، اوکی، حالا اینجاش مهمه بچه، بیاد ایجاد کنه توی همون ناحیه‌ای که باعث چنین اتفاقی شده. کدوم ناحیه باعث چنین اتفاقی شده؟ ناحیه اینجا. این ناحیه اوردر بلاکه. این ناحیه اوردر بلاک من میشه. خب چنج اف کاراکتر رو که داره، سطح هم که تا حالا تست نشده، فقط یه شرط رو باید شما چک کنید، اونم اینه که این ناحیه گپ داشته باشه. یعنی این منطقه قیمت رو با گپ هول داده باشه پایین. گپ رو من دوباره اینجا بهتون میگم، اینجوری قیمت رو هول داده باشه پایین که بین این شادو اینجا و شادو اینجا یه فاصله باشه. این فاصله میشه گپ من. خب اگه اینجا توی این ناحیه، ببینید من اینجا زوم میکنم، اگه توی این ناحیه یک گپ، دو تست نشده، سه یک گپ، دو تست نشده، سه چنج اف کاراکتر که اینجا داریم ایجاد شده باشه، شما چیکار میکنید؟ این سطح سبز رنگی که من اینجا براتون ترسیم کردم، این سطح سبز رنگی که براتون اینجا ترسیم کردم، قابلیت برگرداندن قیمت رو داره. یعنی چی؟ یعنی اگه قیمت من بعد از همه این کارها، بعد از اینکه چنج اف کاراکتر ایجاد کرد، اومد و برگشت و اینجوری اومد رسید به این ناحیه، شما اینجا یک دونه اوردر بلاک نزولی دارید که ستاپتون اینجا بهتون تمام تاییدها رو داده، گپ داشته، چنج اف کاراکتر ایجاد کرده، تست هم نشده تا حالا، یعنی قیمت حالا بهش نرسیده. شما توی اولین برخورد معامله سل باز میکنید، تا مناطق حالا عرضه‌ای که دارید. مثلا اینجا یک منطقه عرضه‌اش این میشه حد سودتون، اینجا یک منطقه عرضه دارید، چنج اف کاراکتر هم شده یه منطقه سودتون دیگه، یه منطقه سودتون هم اینجا، حد ضررتون هم بذارید بالای منطقه اوردر بلاکتون، اینجا هم میشه منطقه حد سودتون. خب من این رو در مثال برعکسش براتون مثال میزنم. یعنی اینجا قیمت رسید به منطقه بالا، من میگم اینجا قیمت برسه به منطقه پایین و قیمت در واقع صعودی بشه برای من. خب
اینجا چه اتفاقی افتاد؟ اینجا قیمت در تایم فریم بالاتر، یعنی در تایم فریم 4 ساعته قیمت من نزولی بود. خب اینجا هم همینطوره. اینجا قیمت در تایم فریم 4 ساعته من، اول شما تو تایم فریم بالاتر، مثلا تو تایم فریم 4 ساعته قیمت رو، روندش رو شناسایی میکنید. اوکی؟ خب اینجا من یک منطقه تقاضای قوی دارم. اینجا تقاضای من اینجا تایم فریم 4 ساعت هست. اوکی؟ بعد قیمت من اینجا میاد شروع میکنه به بازگشت. اینجوری قیمت من شروع میکنه به بازگشت، برمیگرده. حالا تو تایم فریم پایین‌تر، یعنی تایم فریم مثلا 15 دقیقه، قیمت من شروع میکنه به نوسانات نزولی زدن و میرسه در نهایت به منطقه تقاضای 4 ساعته. هر چقدر سطوحی که شما ترسیم میکنید در تایم فریم های بالاتر باشه، اعتبارشون بیشتره. اوکی؟ میرسه به اینجا یه واکنش نشون میده. این واکنشی که من اینجا سفید رسم کردم، سفید رسم نمی‌کنم، اینجا مثلا براتون قرمز رسم می‌کنم که تو ذهنتون بمونه. این واکنش اینجا. اوکی؟ بعدش چی میشه؟ بعدش قیمت شروع میکنه به بالا رفتن. وقتی که میاد این منطقه اینجا رو میزنه، منطقه عرضه اینجا رو میزنه، این منطقه عرضه اینجا رو میزنه، در واقع یه دونه چنج آف کاراکتر ایجاد کرده. قیمت من بعد از زدن سطح اینجا، یه دونه چنج آف کاراکتر ایجاد کرده. حالا اگر این منطقه‌ای که من قرمز ترسیم کردم، یعنی اینجا اوردر بلاک باشه، یعنی این اگر اوبی باشه، قیمت در صورتی که برگرده، من اینجا میام یک منطقه و خودم ترسیم میکنم اینطوری، قیمت من میره بالاتر، یه همچین رفتاری نشون میده. میاد اینجا، وقتی یه قیمت داره میاد اینجا، من اینجا پوزیشن بای باز میکنم، چون اینجا قیمت من رو این منطقه تقاضا برگردونده. منطقه تقاضای من اوردر بلاکه و قیمت رو اینجوری میبره بالا و تیک. خب شما اینجا حد سودتون رو میذارید در اولین مناطق عرضه، مثلا اینجا حد ضررتون هم میذارید همیشه زیر اوردر بلاک، که اگر روند اومد شادو زد تا اینجا اوردر بلاک، شما استاپ هانت نشید و سود کنید. حالا بریم یه دونه مثال روی چارت بهتون نشون بدم. خب بریم یه مثال خیلی خفن براتون پیدا کردم توی لایو بازار، همین الان بیت کوین. اول چارتتون رو یه ساعته کنید. خب این یه ساعته شما میبینید این بالا شما یک منطقه عرضه بسیار قدرتمند دارید که قیمت بهش واکنش نشون داده و این عرضه اصلا عرضه اورجیناله، یعنی خود این به خاطر این واکنش ایجاد شده. خب تمام کندل سبز من که در واقع واکنش نشون دادیم چه منطقه عرضه من. اوکی. خب حالا من میام پایین‌تر، میام تو تایم فریم 15 دقیقه. خب این تایم فریم 15 دقیقه من، منطقه بنفش من منطقه عرضه 1 ساعته من. اوکی. خب اینجا نکنید من اینجا یه دونه کف داشتم که این کفه اگه توسط این قیمت خورده بشه، خب یه دونه چنج آف کاراکتر ایجاد میکنه. اینجا جایی که این حرکت شروع شده یا منشأ حرکت من اینجا، این میشه در واقع اوردر بلاک من اینجا و این کندل قرمزی که من اینجا رسم کردم اوردر بلاک من اینجاست. این کندل قرمز من اوردر بلاک منه که اگه دقت کنید میبینید این کندل اول منه، کندل دوم و کندل سوم من که شادوهای اینها با هم دیگه فاصله داره، پس این کندل قرمز میشه کندل اوردر بلاک من. خب قیمت اینجا ایجاد شده، بعد اومده دونه CH یه دونه چنج آف کاراکتر هم اینجا زده، یعنی اومده این کفو زده. خب پس شده چنج آف کاراکتر. این منطقه زردی که من اینجا رسم کردم شده منطقه زردی که اگه قیمت برگرده بهش من سل میگیرم. خب اوکی، قیمت اومده برگشته بهش و من اینجا وارد پوزیشن سل شدم. شما اولین حد سودتون رو میذارید کجا؟ اولین حد سودتون رو میذارید اولین منطقه تقاضایی که وجود داره، یعنی اینجا. حد ضررتون کجا میذارید؟ میذارید بالای این منطقه. اوکی. شما نکنید قیمت اومده اولین باری که بهش واکنش نشون داده من وارد پوزیشن شدم و قیمت از جایی که من باش وارد پوزیشن شدم 1.5% توی چند دقیقه؟ توی 8 ساعت ریخته که با یک لورج 5 شما 7%، 7.5%، همینجا توی همین پوزیشن
سود میکردید. اوکی. خب یه مثال دیگه براتون پیدا کردم، اون هم تقریبا از لایو بازاریه که نوامبر انقدر فاصله داره با بیتکوین. من اول تایم میبرم تو تایم فریم 1 ساعته، یک منطقه تقاضای اصلی پیدا میکنم. منطقه تقاضایی که من الان اینجا پیدا کردم براتون، منطقه تقاضای این منطقه است. این کندل من نگاه کنید، این منطقه زردی که من اینجا رسم کردم منطقه تقاضای منه. اوکی. خب اینجا من منطقه تقاضامو تو تایم فریم 1 ساعته پیدا کردم. قیمت اومده اینجا واکنشش رو من منطقه تقاضامو اینجا رسم کردم و تم. بعد میام تایم فریم میکنم تایم فریم 15 دقیقه. و دوباره میرم همونجا. خب میرسه به کجا؟ میرسم به اینجا. خب گفتم قیمت بیاد به اون منطقه واکنش نشون بده به منطقه تقاضای من و بخواد برگرد. قیمت اینجا برمیگرده. اوکی. قیمت اینجا برمیگرده. اینجا نگاه کنید، اینجا بهتون گفتم وقتی یک کندل اینطوری ایجاد که همین ناحیه هم برای شما منطقه عرضه و تقاضا میتونه باشه و از اونجایی که در جهت صعودی قیمت من اینجا یک منطقه در واقع تقاضاش این کندل قرمز، من منطقه تقاضای من میشه اینجا. من اینجا روی این کندل قرمز من اینجا یک منطقه تقاضا ترسیم میکنم، رنگش هم براتون متفاوت میکنم، رنگش هم میذارم مثلا براتون آبی آسمونی با داخل آبی آسمونی. اوکی. خب همونجور که میبینید این منطقه با گپ، نکنید کندل شماره 1، کندل شماره 2، کندل شماره 3 گپی هم بینشون وجود داره. خب منطقه هم تا حالا بهش برخورد نشده و اومده سقف تقاضای من، سقف عرضه من رو هم اینجا زده. وقتی اومده سقف عرضه من رو اینجا زده، این خط آبی که شما عنایت میفرمایید، این در واقع میشه چنج آف کاراکتر من. میشه چنج آف کاراکتر من میشه اینجا. این خط آبی من اومده زده. اوکی. منطقه‌ای هم که من اینجا ترسیم کردم با این کندلم میشه منطقه اوردر بلاکم یا به اصطلاح ما بهش میگیم او بی. سایزش هم میذاره بزرگتر میکنم، رنگش هم سفید میکنم. خب اینم میشه اوردر بلاک من. خب گفتیم قیمت اینجا رفته بالا و اینو ایجاد کرده. گفتیم قیمت هر موقع برگشت بهش شما وارد پوزیشن شید. اینجا اومده قیمت برگشته بهش. خب نکته‌ای که من بهتون گفتم و درس خیلی مهمیه اینه که همیشه حد ضررتون رو بیارید پایین‌تر از اوردر بلاکتون بذارید تو این پوزیشن، تو این ستاپ، حد ضررتون نخوره. نکنید اینجا این کندل اومده تا پایین این اوردر بلاک منم اومد. خب اینجا شما وارد پوزیشن بای میشید تا اولین منطقه عرضه من که اینجاست. خب شما میبینید از اینجا که شما وارد پوزیشن شدید تا اینجا خودش میشه هولوش 1.1% تو یک بازه 10 ساعته که با لورج 5 عدد خیلی خوب میشه. خب من 2 تا مثال براتون زدم از ستاپ شماره 2 یا ستاپ تغییر ساختار بازار. کافی این شرایط رو داشته باشه. بچه‌ها هر کدوم از ستاپایی که داشتید هر کدوم از شرط‌ها رو نداشت. مثلا گپش تست داشت، یعنی یه بار تست شده بود، شما می‌خواستید تست بعدی بگیرید، این کارو نکنید. و مادامی که عین ستاپ ها رو ندیدید وارد پوزیشن نشید بچه‌ها. این کار به شدت احتمال خطای شما رو در بازار افزایش میده. از همین ساختار شما میتونید روزانه بسیار بسیار معامله کنید. همین 2 تا مثالی که من الان براتون زدم مثال‌های لایو بازار بودن، یعنی همین الان توی بازار اتفاق افتادن و شما دارین سودها رو از دست میدید. پس اینها رو جدی بگیرید و ستاپ ها روی بازار شناسایی کنید و تمرین کنید و تکرار کنید. مراقب خودتون باشید. این جلسه اینجا به پایان میرسه. امروز روز 8 چالش 11 روزه تریدر قهرمانه. فردا روز 9 ما در واقع ستاپ 3 رو کار میکنیم. روز 10 ستاپ 4 و روز 11 هم ستاپ 5 و پایان چالش تریدر قهرمان. و شما با این ستاپ ها میتونید توی بازار نوسانگیری بسیار خوبی رو انجام بدید. خیلی مراقب خودتون باشید. در هر کجای ایران که هستید شاد و سالم و ثروتمند باشید. شبتون بخیر. به خدا.